شوهر وقتی از دنیا میگذره، همسر و فرزنداش از مال میراثی او حقبر هستند که باید حق اونها داده شود. ولی متاسفانه از اون جهتی که در بین ما مسلمان های زبانی میراث طبق دستور قرآن تقسیم نمی شود، از همین جهت است که حق بیوزن ها، حق یتیم ها داده نمی شود و بر اونها بسیار ظلم کلان کرده می شود. مثلا یک زن در برابر یک مصیبت بزرگ، مثلا شوهرش ای دست میتیه، یک مصیبت بسیار بزرگ دیگه بر سرش میبیاید که از خانه شوهر او را محرومش میکنن. یعنی از خانه شوهر او را سر میکنن، با همون دو کودک یتیمش میگن برات یوشی خونه اوچت بره شوهر بکه دیگه. پس ظلم بالای زنهای بیوه، ظلم بالای یتیم ها در ما بسیار دیده میشود. همسری برادری مردگیشون سر میکنن خونه اوچهشو، خانه او را میفروشن یا بین خودشون برادراش تقسیم میکنن. کسایی که مال یتیم میخرن، کسایی که مال بیوزن میخرن، خوب گوش اندازن که مال یتیم خوردن آتش جهنم خوردن است. الله رب العالمین خیلی وعید سخت میفرماید برای اون نفرایی که مال یتیم میخرن. الله رب العالمین میفرماید ان الذين يأكلون اموال اليتامى انما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. بیگمان کسانی که حق یتیمان را میخورند در شکمهاشان آتش جهنم میخورند و زود است که به آتش جهنم میدرآیند. پس ای کسی که حق همو یتیمی برادرت میخوری، وقتی برادرت از دنیا میگذره حق فرزند او را میخوری. در مال میراث فرزندای برادرت که از دنیا گذشته شریک نمیکنی. همسری او که حق حلالیش از مال شوهرش حق بر است، حق او را شما نمیتیه، او را سر میکنی، خونه مادرش سر میکنی. این را یقین بدونه که وقتی که مال یتیم میخوری در شکمت آتش جهنم میخوری. این را یقین بدونه شما.